بخش پرینتینگ در لیتر آمد. این لیتر خود انتخاب نید، A4 باشه یا لیتر باشه. هر کدامش از خود استایلی مختلف داره. اکثر پرینترها هم لیتر قبول داره، هم A4. این می دو گزینه هر دوش چاپ میشه. خب شما میگیرین و بعضیش در نظر به پرینترش فرق داره. خب سیتینگ خود پرینتر هم است. خب اینالی ما میم در مارجین شما میتونین تعیین کنید. اگر نارمال بگویید، نارمال اینی و نگفته خودش تاپ یک، لفت، باتم، رایت همش لفت اندازه یک است. نه اینی صفحه اگر بگین چند صفحه بیایه یا چی شود چندین صفحه نمایش داده شود، کنترل را فشار داده بگیرین همراه اسکرول سکنید دو صفحه اینی رقم. نه آسان است. نه شما دیدین دیگه. نه این فرق نداره، در چاپ امو خودش میگیره. فقط مهم لیتر شماست که شما کدام سایز میگیرین. سیز اینالی اینجا گفته چندین صفحه در یک چی چاپ شود. اینجا گفته چندین صفحه در یک ورق فور چند دانه در یک ورق چاپ شود. یا دیدین در اکسل هم است. نه اکثر کتاب ها هست که چند صفحه در یک صفحه چاپ میشه و این میرین زی آخری گزینه تعیین. و این گفته 2 پیج پر 6 در یک ورق 2 صفحهش بیه. کتاب ها دیدین یکی روی. نه صفحه 20 صفحه 22 یک. اگر میگیم 20 21 بیخش در یک صفحه بیاکان کتاب ها دیدین. نه این صفحه هم در اونجا و صفحه 21 هم اینجا، صفحه 22 هم دیدین. این زنج انتخاب میشه. این از گزینه آخر. سه اگر 16 دانه بگویی به یک صفحه خیلی و متنش خوانده میشه به نظرشون؟ نمیشه، باید یک دانه باشه. یا نهایت چی؟ 2 دانه. اگر صفحه پاورپوینت خواندیم باز در اونجا ما میگیم 4 دانهش هم امکان داره در یک صفحه خوانده شود. نه فرق نه. در فرمش 4 دانه ولی صفحه پاورپوینت، صفحه ورد امکان نداره خوانده نمیشه متنش. سیز خب این می بود گزینه پرینتینگ. خب فهمیده شد؟ نه حتما سوال دیگه نیست. این ویدیو رو که ببینید دیگه مشکل پرینتینگ حل است. خب میریم در گزینه شیر. اینجا گفته شیر یعنی شریک کو. این می کتاب خورا شریک کو با کی؟ آیا گفته توسط ایمیل شریک نی؟ سیز توسط پرسیتاپ تا کجا بود؟ در گزینه پرینت. پیج سی تاب دقیق است. اینی گزینه مانه و با ادامه از نام مسئله کنید در بخش چون پرینتینگ پیپر است و لیاوت است. یاد بگیرین که مارجین یعنی اگر ورق لندسکیپ بگیری یا پورتریت بگیری از اینجاست. سه شما گزینه داریم. اینالی مارجین یعنی حاشیه 4 طرفی عموماتن گفته بودم یک روز روی تختانه مارجین و ایندنت رانه حاشیه رو بلد شده بودیم. فقط گفته از مارجین شما از طرف تاپ چقدر باشه؟ میگیم 2 باشد. چند باشد؟ 2. و از پایین چند باشد؟ 2. و یعنی شما دقیقا اینجا فرقش نفهمدیم. اینجا از طرف چپ است لفت گفتنه تاپ رایت. باش ما میره رایت بگیرم. بعدیش رو میگیرم هم 3 که خب فرق معلوم شود. از طرف رایت راست چی میگیریم؟ 2 میگیریم. 3. حالا خیلی واضح شد. از طرف تاپ 2 اینچ اینا با اساس چی کار میکنن؟ یا اینچ یا سانتیمتر واحد چی تعیین شده است. ما ایره گرفتیم از تاپ 2، از لفت هم اندازش 2، از باتم 3 و از طرف رایت هم 2. اینالی سکنید اینجا پوزیشن چی گفته از طرف لفت باشد سیز یا از طرف چی میگیریم؟ رایت میگیریم و یا از طرف اینجا دقیقا منظورش باش چی است؟ باش ما اندازش بالا ببریم یعنی 2 بسازیم. دیدین؟ این از در کدام ساحه استیپلر میشنه کتاب از کدام سمت جهت بگیرنه این منظور شما از پوزیشن بگیره. این همزو خاطر نامش پوزیشن گرفته است. پس ما این میگیم نه لفت باشد که کتاب انگلیسی است. نه اینی از خاطر پوزیشن چی بوده دقیقاً سه لفت شما باید 3 باشه. 2 گرفتم. ما اینجا 2 گرفتم و در
باتوم را سه گرفتن